Hello dear friend, welcome to my channel. My name is Parvaneh and my channel name is Parvaneh Art. Today I'm going to draw a head of the horse with two pencils B6 and B8. At first I draw the head with pencil B6, then I continue with dark place with pencil B8. سلام دوستان عزیز، به کانال طراحی و نقاشی من خوش آمدید. اسم من پروانه است و اسم کانال من پروانه آرت. امروز میخوام سری اسب رو با دو تا مداد به 6 و به 8 طراحی کنم. اول به طور کلی سر اسب رو با به 6 طراحی میکنم و بعد قسمت های تیری اونو با مداد به 8. ممنون از حضور شما و از وقتی که برای تماشای این فیلم میذارین. لطفاً لایک و سابسکرایب اگر ندارین کانال منو بفرمایید. متشکرم از حضور شما.